شروین داره با دختر خالش نیلو ازدواج میکنه. آروم باش. چطور میتونه همچین کاری با هم بکنه؟ من فقط برای این کنار کشیدم که آیسون خوشحال باشه. اگه یه ذره هم میدونستم که شروین اشکشو در میاره هیچ وقت کنار نمیگم. امروز با تصمیمت برای ازدواج با من خیلی خوشحالم کرده شروین. میخوام از این به بعد به من اعتماد کنی. تا عمر دارم بهت وفادار میمونم. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. آیسان شروین داره با دختر خالش نیلو ازدواج میکنه. این غیر ممکنه. چرا همینطور؟ اینو امروز خودش جلوی آیسان به همون گفت. اون نمیتونه همچین کاری بکنه. این حق دختر من نیست. آروم باش. چطور میتونه همچین کاری با هم بکنه؟ چطور میتونه همچین کاری کنه؟ نمیتونه این کارو بکنه بابا. نمیتونه این کارو بکنه. چطور میتونه همچین کاری با هم بکنه؟ آروم باش عزیزم. نمیتونه بابا. इश्क है, इश्क है, इश्क है।
شروین از چیزی که فکر میکردم خیلی خیلی پستره. چیزی که نباید میگفت و گفته و رفته. این دختر منه که با این حرف خورد شده. از اولش هم لیاقت آیسانو نداشت. واقعا نمیدونم چرا آیسان آوردش توی خونمون. الان دیگه داره ازدواج میکنه. به جز پاک کردن اشکای خواهرت چه کاری ازت برمیاد؟ آخه ببین یه تصمیم غلط آیسان چقدر برای هممون گرون تموم شده. ما باید آیسان رو سریعتر از این وضعیت درش بیاریم. آره راست میگی. اگه شروین داره ازدواج میکنه خب بکنه، خواهر منم باهاش نمیمونه. میخوای طلاق خواهرتو بگیری؟ از چی فکر کردی؟ آیسانو تو این حال بذارم عذاب بکشه؟ حامد آخه بعدش چی میشه؟ خوشبختی از دست رفته دخترم بهش برمیگرده. مامان این ازدواج آخرش همین میشه دیگه. با شکوندن دل پدر و مادر کدوم دختری خوشبخت میشه؟ مامان لطفاً قصه نخور. آیسان تنها نیست. ما هممون کنارشیم. من فقط برای این کنار کشیدم که آیسان خوشحال باشه. اگه یه ذره هم میدونستم که شروین اشکشو در میاره هیچ وقت کنار نمیکشیدم. با این توپ پر کجا میری؟ برو کنار. کنار نمیرم. الان عصبانی. اگه از روی عصبانیت کار دست خودت دیدی چی؟ نمیتونم حتی فکرش هم کنم که دوباره از دستت بدم. بعدم عصبانیتت برای چیه؟ برای اون آیسان؟ که هیچ وقت بهت وفادار نبوده؟ همونطور که از زندگیت بیرونش کردی از دلت هم بیرونش کن. اون هیچ وقت ارزش تو رو نمیدونسته، ولی چشمای تو هیچ وقت کسی جز اون رو نمیدید، وگرنه امروز حال روزت این نبود. کسی که نبودت براش بهتره چطور ارزش تو رو میدونه؟ هر وقت ارزش تو خواستی بدونی تو چشای من نگاه کن. امروز با تصمیمت برای ازدواج با من خیلی خوشحالم کرده شروین. میخوام از این به بعد به من اعتماد کنی. تا عمر دارم بهت وفادار میمونم. خوب شد که همتون دور همین. دیگه مجبور نیستم حرفامو هی تکرار بکنم.
الان از تصمیم شروین با خبر شدین نه؟ اون میخواد آیسانو ترک کنه و با خواهرزادم نیلو ازدواج کنه. که باید کارت عروسی رو اول از همه به عزیزانت بدی. برای منم کی میتونه عزیزتر از تو باشه؟ این چه حالیه برای خودت ساختی آیسان؟ کسی که زندگیش خراب شده به جز قصه و زاری چی کار میکنه؟ نه تو اونقدر ضعیفی، نه داداشت انقدر بیچاره است که بذاره اونی که اشکتو در آورده برای خودش خوش باشه. ولش نمی کنم. تصمیمشو گرفته که ترکم کنه. اون چرا ترکت کنه؟ تو اول ترکش کن. آیسان بهت گفته بودم اون آدم به دردت اون حرفمو باور نکرد، بهم اعتماد نکرد. ببین آیسان، نمیخواد به خاطر اون خودتو اذیت کنی. من هنوز زنده‌ام عزیزم. انتقام تک تک اشکاتو ازش میگیرم. میفهمی چی میگم؟ انتقام از همچین آدمی چه فایده داره داداش که دشمنشو برای خودش کرده؟ این آدم ها وقتی ضرر کنن عقلشون میاد سر جاش. ضرر که کرده، دیگه چه ضرری بالاتر از این؟ باشه، حالا این حرفا رو ول کن، غذاتو بخور. مامان گفت چند روزه هیچی نخوردی. اصلا میل ندارم. یه ذره. الان گشنم نیست، نمیخوام. به خاطر داداشت. دیگه گریه نکن. به چی نگاه میکنی؟ دارم میبینم چقدر زود به هدفی که میخواستی رسیدی. کدوم هدف؟ چی میگی؟ منظور چیه؟ واضح بگو. هدف جدا کردن داداش و زنداداش. دیگه زنداداش نیست. اینقدر زنداداش من داداش نکن برای من. تا وقتی که تو عقد شروینه زنداداش منم هست. این برنامه هم خیلی زود تموم میشه. یا شروین طلاقش میده یا خودش طلاق میگیره. در هر صورتم تویی که برنده ای.
تو مشکلت چیه رضا؟ چرا اینقدر دخالت میکنی ها؟ قبل از اینکه از عشق خواهرت زندگی یکی دیگر رو نابود کنی، یه بارم فکر نکردی اگه شروین از همه چی خبردار شه نیلو رو تو زندگیش تحمل نمیکنه؟ آخه چرا تحمل نکنه؟ کنار هم خوشبخت میشه. بعدم مگه من چیکار کردم که این حرفا رو بهم میزنی رضا؟ ببین چی میگم نیروانا، تو اونقدر هم مظلوم نیستی. بگو، زود باش، تو چه نقشی تو جدا کردن اون دوتا داری؟ نقش یعنی چی؟ اگه آیسان دوباره عاشق کسی شده که داشته باهاش ازدواج میکرده و شروین هم مچشون رو با هم گرفته، اون وقت دیگه تقصیر من چیه ها؟ نمیدونم چرا دلم قبول نمیکنه چیزی که داری میگی راست باشه. بگو بهم حقیقت چیه؟ راست چیه؟ میفهمیم، حقیقت رو هم میفهمیم. اصلا یه کاری کن، با تو خونه نشستن و حرف زدن چیزی حل نمیشه. برو شرکت رو یکم کار کن. برو تو رو خدا. من کار میکنم، ولی قبلش باید بفهمم وقتی نبودم شما دوتا چه فتنه‌ای به پا کردین. ایوا، چی شده شروین؟ اصلا حالت خوبه پسرم؟ این چه قیافه‌ایه برای خودت ساختی؟ عزیزم چرا داری دشمن شادمون میکنی؟ کسی برام مهم نیست مامان. برای تو کسی مهم نیست، ولی من مادرتم. مردم برای من مهمن. خب داری با نیلو ازدواج میکنی. من میخوام خوشحال ببینمت، پرشور ببینمت پسرم. ازدواج 1000 تا برنامه داره. قبلا که فرصت ندادی، حالا که خدا این فرصت رو داده میخوام به همه آرزوهای قلبیم برسم. پسرم من به همراهیت نیاز دارم. خب به همه آرزوهات برس. رضا هم کمکت میکنه. آره رضا که هست، درست، ولی خاله جان ول کنی، همه چی رو خودمون انجام میدیم. مثلا عروسی خواهرمه ها. شماها هر کاری دلتون میخواد بکنید. یکم سرم شلوغه، کار دارم، باید برم. نه پسرم، اول صبونت رو بخور. حوصله ندارم، ممنون. همینجوری صبونه نخورده رفت. اون دختره کلن دیوونه کرده پسرم. حس نمی کنین دارین به داداش خیلی ظلم میکنین؟ اونقدر که خودش به خودش ظلم کرده، حداقل در اون حد نیستیم. ولی معنیش این نیست که به زور بخواین زنش بدین. یکم زیادی فضولی نمی کنی؟ نه خیر خاله جان، انگار آقا رضا فضولیاش فقط برای ماست. ببینم اگه خواهرتم جای من بود بازم همین حرفا رو میزدی؟ آره، چون میدونم اگه چیزی که از دستت رفته رو بخوای با زور و ظلم به دست بیاری هیچ وقت مال تو نمیشه. حتی اگه یه وسیله باشه. داداش که خودش انسان.
آیسان چرا ازم فرار میکنی؟ با این کارت شک شروین و بقیه رو به یقین تبدیل میکنی. باعث میشی منم عذاب وجدان بگیرم و فکر کنم هر اتفاقی که برات افتاده مسئولش منم. تو چرا مسئول باشی؟ اونی که میگفت عاشقمه روشو برگردوند و منو تو جنگل بیرحمی تنها گذاشت. چرا فکر کنم یکی دیگه مسئوله؟ اگه دلت شکسته چرا از من فرار میکنی؟ تماسمو جواب نمیدی و بهم بی‌محلی میکنی. چون که دلم نمیخواد. آیسان من واقعا به فکرتم. تو چت شده؟ چرا نمیفهمی میگم اصلا نیازی به دلسوزی و همدردی ندارم؟ چرا همش به خونه ما؟ دلم نمیخواد اینجا باشی. برو. چی شده آیسان؟ خوب شد که همتون دور همین. دیگه مجبور نیستم حرفامو هی تکرار بکنم. تا الان از تصمیم شروین با خبر شدین نه؟ اون میخواد آیسانو ترک کنه و با خواهرزادم نیلو ازدواج کنه. که باید کارت عروسی رو اول از همه به عزیزانت بدی. برای منم کی میتونه عزیزتر از تو باشه؟ بفرمایید کارت عروسی شروین. دخترای فامیل تو خونه ی آدم رونق میارن. برای همین منم خواستم از فامیل دختر بگیرم. قبل از اینکه یادم بره مادرم چطور تربیتم کرده، از اینجا برو بیرون. چه توقعی جز این میشه ازت داشت؟ فقط اومدم اینو بهت بگم که خواهر دیگه هیچ جایی تو زندگی پسر من نداره. هیچ جایی.
چه فایده؟ الان کارت عروسی هم اومده. لیلا الان وقت این چرت و پرتا نیست. همین الان برو تو اتاقت. ما همینطوری هم اعصاب نداریم. به اندازه کافی تو این خونه چرت و پرت دیدم دیگه، حالم بد شده. با عصبانی شدن چیزی درست نمیشه. نمیتونم آیسون رو تو این وضع ببینم. این اولین باره که انقدر احساس بیچارگی میکنم. تا کی؟ تا کی میخوای هرس بخوری؟ کاش میشد اون روز هر طور شده خواهرم از دست شروین نجات میدادم. اونطوری آیسان آیسان همچین روزی رو نمیدید. اصلا این شروینه که باید زجر بکشه. مگه الان دیر شده؟ هنوزم میتونیم شروین رو به چه کنم بندازیمش. منظورتو نمیفهم. اگه آیسان طلاق بگیره من الانشم حاضرم باهاش ازدواج کنم. راهی بهتر از این برای اذیت کردن شروین وجود نداره. ولی آخه ببین، اگه فکر میکنی از سر دلسوزی میخوام این کارو کنم، اینطور نیست. آیسان عشق منه. اولین انتخابم بوده. ولی وقتی شروین رو انتخاب کرد گفتم حتما قسمتم این بوده. اما امروز که دارم این اوضاع رو میبینم خیلی حالم بده. دقیقا همونطور که تو حالت بده. باور کن میخوام خیلی خوشحال ببینمش. اگه مال من شه خیلی خوشبختش میکنم. من فقط یکم ازت وقت میخوام، چون قبل از اینکه هر تصمیمی بگیرم باید بدونیم خودش راضیه یا نه. ولی فکر نمی کنم قبول کنه. درکت میکنم، تو نگران نباش. تا وقتی که خودش نخواد و تصمیمشو نگیره بیاد تو زندگی من صبر میکنم. نمیخوام به مزخرفاتتون گوش بدم. من دارم با نیلو ازدواج میکنم.
اینکه باید کارت عروسی رو اول از همه به عزیزانت بدی. برای منم کی میتونه عزیزتر از تو باشه؟ بفرمایید کارت عروسی شروین. دخترای فامیل تو خونه ی آدم رونق میارن. برای همین منم خواستم از فامیل دختر بگیرم. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.